و عصرهای نیکوی کلام خدا در اون پاشیده بشه. آمین. امروز میخوام در مورد سخت‌ترین درسی که در طول زندگیم دارم یاد میگیرم و هنوز هم خودمو به شدت نیازمند یادگیری اون میدونم صحبت کنم، در مورد صبر و انتظار برای خداوند. باشه که امروز کلام صبر خداوند سرچشمه قوت و دلگرمی تک تک شما عزیزانم باشه. باشه که کلام صبر خدا به خصوص در این زمانهای آخر که کلام خدا میگه کل جهان رو آزمایشات و مصائب سخت در بر میگیره، کلام صبر خدا شما رو از این آزمایشات سخت حفظ کنه. در کتاب مکاشفه باب 1 یوحنا رو میبینیم که وقتی به اون بارگاه الهی حق داخل شدن رو پیدا میکنه، مکاشفات عظیمی برای 7 کلیسا به دست میاره، دریافت میکنه. تمام پیام هایی که دریافت میکنه در مورد این 7 کلیسا، در مورد پاداش ها و تشویق هایی که برای کلیساها مکاشفه میشه براش، در مورد صبر و شکیبایی وفادارانی رو اشاره میکنه که با صبر بر تمامی اون مصائبی که داره به اونا هجوم میاره اونا غلبه میکنن. هرچند وقتی کتاب مکاشفه رو میخونیم میبینیم غرق در سمبول ها و استعاره هاست و پر از بار معناییه، ولی وقتی به باب 2 و 3 میرسیم و به این پیام ها میرسیم، انگار که هر کسی که اینو میخونه با هر پرسپکتیوی، با هر عینکی که میخونه، انگار این پیام‌ها برای این کلیساها اوریان از هر بار معنایی و سمبولیکه. هر کس، من فقط گزینه‌ای از این پیام‌ها رو که تشویق کرده خداوند کلیسا رو و میخواد بلند کنه کلیسا رو در مورد صبر و شکیبایی اشاره میکنم. هر کس که غالب آید صبر کند، از او ستونی میسازم در خانه خودم که هرگز بیرون نخواهد رفت. هر کس برابر آزارها و زحمات تا به آخر امین باشد، تاج حیات را دریافت خواهد کرد. هر کس برابر شدائد و جفاها صبر کند و اسم مرا محکم نگه دارد و ایمان خود را حفظ کند، از به او قضای مخفی روحانی و اسمی که بر سنگ سفیدی حک شده خواهم داد که کسی از اون با خبر نخواهد شد. هر کس بیدار باشد و با هوشیاری در انتظار ساعت آمدن من باشد، او را آراسته به تنپوش سفید میکنم که بتونه با من بخرامه، با من راه بره. ولی عزیزان، با تمام این تشویق ها در مورد صبر و بردباری، ما صبر و انتظار دوست نداریم، به خصوص اگه طولانی باشه. نیست؟ ماهیتا ما انسان ها دوست نداریم. من شخصا خودم خیلی دوست دارم که خدای من خدای جمیع تعجیل ها باشه. من دوست دارم حداقل بعد از اینکه زمانی رو صبر کردم خدا یه اقدام فوری بکنه. من انجیل مرقس رو خیلی دوست دارم که این واژه های بیدرنگ سریع خداوند استفاده میکنه. پتروس وقتی داره در آب غرق میشه میگه عیسی مسیح بیدرنگ او را گرفت. خیلی لذت میبرم. ولی چرا عزیزان، چرا برای بلند کردن ایلازر از مرگ 4 روز طولش داد که جون مریم و مرتها به لبشون رسید و نزدیک بود ایمانشون رو از دست بدن؟ چرا وقتی شاگردان در اون طوفان سهناک گیر افتاده بودن، خداوند یک اقدام عاجلانه نکرد؟ تازه رفت در مؤخر کشتی راحت خسبید. من فکر میکنم که برخی از انتظارها بسیار دشوارتر از اونه که ما فکرشو کنیم، بسیار سختتر از اونه که ما بخوایم نصیحت کنیم افراد و دعا کنیم براشون، بهشون بگیم شکرگزاری کنیم، نمیدونم هی آیه پراکنی کنیم، با این چیزا بخوایم سر و تهش رو هم بیاریم. نیست عزیزان؟ خیلی سخته.
میخوام تصور کنین انتظار شخص مجردی که امید داره خدا به فکر ازدواج او باشه، ولی کم کم داره دچار یأس میشه، نیست؟ انتظار زوجی که در آرزوی فرزندی به سر میبرن ولی دارن به سن کهولت میرسن. انتظار افرادی رو که یه عزیزی رو دارن که به بیماری مهلکی گرفتاره و منتظر شفاهن ولی هیچ خبری نیست. انتظار ملتی یا ملتهایی که سالهاست عزیزان در انتظار آزادی هستن. تمامی سهم خودشونو چه روحانی چه به صورت عملی انجام دادن، چه اتصاباتی کردن، چه راهپیمایی‌هایی کردن، در سرما و گرما امضا جمع کردن، نیست از جان و مالشون دریغ نکردن. اما عزیزان، اما آیا هرگز سرزمین ما، سرزمین من روی آزادی و عدالت رو خواهد دید؟ انگار به نوعی صبر و انتظار سرنوشت ما انسان‌هایی که صرفاً با اتکای خودمون نمیتونیم حتی به خواسته های مشروع خودمون برسیم، نیست؟ خواسته های خیلی طبیعی. انگار که ما در تاریکی در انتظار یه شعله‌ای میگردیم که از افروختنش، از روشن کردنش عاجزیم. انگار ما دنبال هنوزی میگردیم که مثل هرگزه، انگار به وجود نمیاد. صبر دشوارترین کاریه که به انجام دادنش در کلام خدا دعوت شدیم عزیزم. و چقدر ناامید کننده است. برای من یه موقع اینطور بود، وقتی کلام خدا رو میخونی، خدای قادر مطلق، خدای دانای مطلق مدام میگه صبر کن، به قوم خودش میگه منتظر من باش، منتظر طریقهای من باش. 43 بار در عهد عتیق میگه منتظر خدا باش. خدا وقتی به سراغ ابراهیم 75 ساله میره و به او وعده میده از ذریت تو، نسل تو اینقدر عظیم میشه به اندازه ستارگان آسمان، شنهای کنار دریا، چقدر طول میکشه عزیزان؟ 24 سال طول میکشه. داوود در 16 سالگی برای سلطنت و قوم اسرائیل تطهیم میشه، چقدر طول میکشه؟ 14 سال. خدا به قوم خودش میگه که از اسارت مصر اونا رو بیرون میاره و از اونا یک ملت عظیمی میسازه، چقدر طول میکشه تا این وعده به تحقق بیانجامه؟ 400 سال. یکم نفس عمیق بکشیم. در کتاب مقدس صبر، تسلیم، ایمان به اندازه ای رابطه تنگ و تنگ با هم داره که گاهی انگار میشه اینا رو با هم تعویض کرد، به جای هم استفاده کرد. یعنی کسی که ایمان داره انگار که صبرش خیلی زیاده، کسی که صبر داره نیست انگار یک مداومتی در تسلیم داره. این ستا، این سقلوها که با هم در یک ردیف حرکت میکنه. وعده بزرگ عهد عتیق چی بود عزیزان؟ ماشیه ظهور خواهد کرد، ولی قوم اسرائیل باید چندین نسل با ایمانی و اعتمادی تسلیمگونه منتظر این وعده عالی بودن برای رهایی قوم از زیر سیطره بیگانگان. ولی تازه وقتی عیسی مسیح خداوند اومد، فقط شمعون بود، فقط حنا بود که عیسی رو شناختن. این دو نفرم چون با صبری تسلیمگونه، صبری که از شناخت محبت خدا بود، خدایی که وفاداره به وعده هاش، خدایی که به زبان خودش وعده میده به دستای خودش به عمل میاره، اونا ایمان داشتن. حتی شمعون میگه من ایمان دارم و ایمان دارم که تا ماشیه رو نبینم. تمام سالهای عمرش این ایمان رو داشت، هرگز ذائقه موت رو نخواهم چشید. چرا خدا اینقدر ما رو به انتظار وامی داره عزیزان؟ چرا؟
اگه کاری از دستش بر نمیاد چرا خدا وکیلی همون اول به دادمون نمیرسه که اینقدر جونمون در نیاد؟ چرا؟ یکی از نویسندگان نامی به نام بن پترسون میگه کاری که خدا در طول انتظار در ما انجام میده بسیار با ارزشتر از اونیه که ما میخوایم، منتظرش هستیم. ما در حالی که صبر میکنیم عزیزان، رنج میکشیم، در حالی که رنج میکشیم یک شخصیت خداگونه در ما داره شکل میگیره و این شخصیت امید رو به وجود میاره، نیست؟ و این امید هرگز باعث شرمساری نمیشه، چون محبت خدا در این مسیر به واسطه روح القدس در قلب‌های ما ریخته میشه. هر موقع که این آیه رو میخونم در رومیان باب 5 آیه 5، این چراغدان طلایی رو میبینم که به سرچشمه روغن یعنی روح القدس وصله در این مسیر صبر و انتظار. وقتی روغن به این چراغدان میاد، عزیزان که من و تو چراغدانهایی هستیم در دست خداوند، در اون زمانها یه جوری که غیر قابل توضیح انگار با خدا متحد شدیم، ولی تسلیم نبودن و نپذیرفتن تدبیرهای خدا عزیزان مخصوصاً در تاریکی زمان صبر باعث میشه که مثل ابراهیم یه اسماعیل به دنیا بیاریم که معنی اسمش مرد جنگه، نیست؟ که هنوز که هنوزه دنیا از تبعات این مرد جنگ داره رنج میکشه. و اشعیا باب 5 آیه 10 میگه هر که در ظلمت سالکه و روشنایی نداره، داره به اون زمان صبر انتظار، اون زمانی که باید همه چی انگار اذیتت میکنه ولی میگه خداوند من تسلیم تو هستم، میگه این شخص وقتی در تاریکیه در ظلمت ساله که به اسم من اعتماد کنه، به خدای خیش توکل کنه و آتش خودشو نیفروزه، مثل ابراهیم یه آتش قریب برای خداوند نیاره. عزیزان این آتش های قریب و انسان های کهنه و بی صبر روشن میکنن و خیلی ها به پاش سوخته میشن. نفس اماره دشمن خداست، دشمن انسان تازه است و از تنها چیزی که پروار میشه، از تنها چیزی که گنده میشه و انرژی میگیره مقاومت و مخالفته. این انسان کهنه، این ایگو از صبر و انتظار متنفره، مثل سم میمونه براش، انگار میمیره و در اثر بی صبری و عدم تسلیمه که کم کم انسانی که حتی اونایی که ایمان، مخصوصا به ایماندارا داریم میگیم عزیزان، در اثر عدم تسلیم و بی صبری انگار اون انسان باطنی ما هی کوچیک و کوچیکتر میشه و ثمره او ترس و دیوارهای مخالفت، دیوارهای دفاعی و دیوارهای مقاومت بیشتری در ما. دیدی به بعضی پخی میکنی دیگه نمیشه کنارش رد شد. چرا؟ در کتاب یوحنا، انجیل یوحنا باب 3 آیه 30 یحیی میگه میباید که او افسوده شود و من کم شوم. میباید که خدا در ما افسوده شود و از من بیمار، من بی صبر که در کلبه گدایی نفسم دنبال اون چیزهایی که باش هم هویت بشم و منو بزرگ کنه و احساس امنیت کنم کم میشه، گیر میکنم. الان سوال اینجاست عزیزان، ما در حضور خداوند جزی صداقت نمیتونیم باشیم. کجاها داری رنج میکشی خداییش؟ کجاها یه خشم پنهان و منجمه در تو مونده؟ کجاها رنجش داری؟ کجاها توقع و انتظارات برآورده نشده داری؟ کجاها نخواستن داری؟ کجاها خواستنهای طمع‌گونه داری؟ از کدوم خصوصیت همسرت خوشت نمیاد؟ از چه چیزی از خودت خوشت نمیاد؟ از چاقی خودت خوشت نمیاد؟
از لاغری خودت، از کوتاه‌قدی خودت، از هر چی که خوشت نمیاد، تمامی اینا یک حجمی از مقاومت در تو به وجود میاره که تو رو کم کم از جنس تاریکی میکنه. ولی برعکس، مداومت در تسلیم، هر بار که در سرسپردگی خودتو به خداوند میسپاری، صبر الهی در تو به وجود میاد، اون صبر خداگونه، و تو کم کم از جنس خدا میشی. جالبه عزیزان، محققین روانشناسان کودک اینطور میگن، میگن توانایی انتظار کشیدن یک کودک تأثیر عمیقی روی شخصیت و زندگی آینده او داره. کودکان صبور که هر چی که دلشون خواسته بهشون داده نشده، که توی این عصر خیلی رونده، کودکان صبور از توانایی اجتماعی خیلی بالاتری برخوردارن. کودکان صبور به آسونی دچار سرخوردگی و ناامیدی نمیشن و وقتی بزرگ میشن صحنه کار و خدمت رو راحت ترک نمیکنن. اما برعکس، کودکانی که فوری هر چی خواستن بدون اینکه هیچ صبری به اونا بشه در اختیارشون گذاشته میشه، قابلیت مقابله با فشار اشتغس رو ندارن و همینطور نمیتونن از لذت‌های آنی چشم بپوشن. مثل آدم و حوا دائما به طرف میوه‌های ممنوعه کشیده میشن. و حتی آمار نشون داده که بزهکاری و متارکه در افرادی که از کودکی بردباری و اون انتظار صبورانه رو یاد نگرفتن بسیار بیشتره. البته منظورم از صبر و انتظار این نیست که یه منفعلانه باشه، بشیم یه گوشه هیچ کاری نکنیم، به معنی عمل کردن نیست، نکردن نیست. میگن یه شخصی انبار کاهش آتیش میگیره، میره یه گوشه تکیه میده، شروع میکنه به پیپ کشیدن. میام میگم بابا انبارت آتیش گرفته قربونت. میگه میدونم، کاملا میدونم، ولی دارم دعا میکنم بارون بیاد. صبر و انتظار یعنی مقاومت نداشتن، مخالفت نداشتن در برابر تدبیر خدا، مشیت خدا، اراده خدا. یعنی پروراندن و بزرگ کردن اون شخصیتی که از رفتن به سراغ میوه‌های ممنوعه توانایی داره، ظرفیت داره که اجتناب کنه. و مهمترین نکته اینه عزیزان، نکته‌ای که تشویق کننده است، با اینکه خدا با اون اشتیاق و محبتی وافر تک تک ما رو عاشقانه دوست داره عزیزان، حتی اگه بی صبر باشیم. من خیلی فرد عجولی بودم، میگم سالهاست خدا داره روی این قسمت کار میکنه. خدا عاشق ماست. اگه حتی پر از نفس باشیم، پر از مقاومت باشیم، عاشق ماست. محبت او هرگز ما رو ترک نمی‌کنه. ولی همین محبت پدرانه اوست که از طریق روح القدس که در ما ساکنه ما رو تعلیم میده، تأدیب میکنه و خودش با دستای خودش به کلاس‌های صبر و انتظار ما رو میبره. تا چی بشه؟ تا من و تو رو شریک قدوسیت، محبت و عدالت خودش بکنه. این هدف خداست. نمیدونم الان در چه شرایطی هستی، شاید رویایی در سر داری برای برخی از اهدافت، شغلت، خدمتت، ولی هرچی منتظر میمونی اصلا به دست نمیاد. خداوند میگه آیا حاضری برای خداوند صبر کنی، میان بر نزنی؟ شاید درگیر یک رابطه پرتنشی، دلت میخواد حداقل این دغدغه‌ای تو با کلمات خالی کنی. خداوند به تو میگه آیا حاضری در سکوت صبر کنی؟ شاید هم از نظر روحی، روانی در دوره یک تجربه هستی و در اون واقعا هدف خدا رو نمیدونی. خدای تو کجایی؟ حکمت تو کجاست برای این چیزهایی که در من میاری؟ خداوند به تو میگه آیا حاضری صبر کنی تا تو رو از این فشارها، از این تاریکیها، از این تراشها عبور بدم؟ تا به سنگ قیمتی شفاف تبدیل بشی؟ آیا حاضری؟ شاید شخص مجردی هستی و فرض عموم
تو این جامعه امروز ما برای اینه که ازدواج یه امر خیلی طبیعیه. چون ازدواجم پیش نمیاد یه اشتیاق خیلی شدید در تو پدید میاد برای اینکه با کسی صمیمیت داشته باشی. چون احساس تنهایی میکنی. نیست؟ خداوند به تو میگه آیا حاضری منتظر خدا بمونی؟ و بگی نمیخوام باعث بی‌حرمتی و لغزش دیگران بشم؟ هرچند هیچ کس درک نمیکنه که چقدر این انتظار برای من دشواره، اما انتظار میکشم برای تو ای خداوند. چون صبر و انتظار، صبر و بردباری تو در منه، صبر و بردباری که از جنس خداست. صبر و انتظار یعنی این که قبول کنی که خدا خداست، تو خدا نیستی، نیست؟ و اون میدونه داره چی کار میکنه، بازیستی و بدانی که او خداست. اگر این روزها منتظر خدا هستی، اگر علی‌رغم صبر، انتظار، دعا، شکرگزاری هنوز هم ثمره صبر و استقامت خودتو ندیدی، حتی در تبدیل خودت، حتی چقدر دعا کردی برای اینکه شخص صبور و بردبار باشی، حتی اینم ندیدی، فقط میخوام امروز به تو بگم در کلام خدا وعده عالی برای این نوع صبرها وجود داره که میتونه به تو که این مسیر رو طی کردی یه محرک و انگیزه بده که دوباره ادامه بدی. آمین. حاضرین با هم بشنویم؟ اشعیا باب 40 آیه 30 میگه حتی جوانان هم درمانده و خسته میگردن و شجاعان به کلی میافتن، اما آنانی که منتظر خدا هستند قوت تازه خواهند یافت، مثل عقاب پرواز خواهند کرد، خواهند دوید و خسته نخواهند شد، خواهند خرامید و درمانده نخواهند گردید. آمین. وقتی این آیه رو میخونیم متوجه میشیم ما به نوبت بر اساس هر یکی از این کلمات در زندگی روحانی خودمون داریم حرکت میکنیم. اولیش چی بود؟ اوج گرفتم، پرواز. نیست؟ زمانی که زندگی ثمر بخش داری، خدا پشت سر هم به دعاهای تو جواب میده، مخصوصا اونایی که 2-3 سال ایمان آوردن. قوت مافوق و طبیعی خدا رو تجربه، رویا پشت رویا. در شب تاریک صبر و انتظار که کوتاه میرن ولی خدا چقدر سریع جواب میده. این افراد در اوج پرواز هستن. گاهی افرادی هستن که در اوج پرواز نیستن ولی فقط قدرت دویدن دارن. نیست؟ زمانی که زندگی تو هیچ دستاوردی نداره ولی در آزمایش و تجربه هم نیستی. ولی عزیزان زمانی میرسه که به دلیل تردید، شک، آزمایش‌های گوناگون، خستگی‌ها، ناکامی‌ها، انتظارها و صبرهای طولانی نه در اوجی نه پای دویدن داری. تنها کاری که میتونی بکنی که راه بری که احوال نری. نیست؟ تجربه کردین عزیزان؟ میخوام امروز به تو بگم به راه رفتن ادامه بده. ترک میدان نکن، چون آنچه که در حین راه رفتن داره در تو اتفاق میافته عزیزان بسیار مهمتر از آنچه که هست که در انتظارش هستی. در جا بزن ها، بیفت، خرابکاری کن، ولی دوباره بلند شو، دوباره به راه خودت ادامه بده، دوباره شروع کن به راه رفتن ادامه بده. چون راه رفتن عزیزانم از تو و من یک غلبه کننده می سازه. چون زندگی ایمانی ما دو استقامته نه دو سرعت، و خدا برای راه رفتن تو ارزشی بسیار بیشتر قائل تو در اوج پرواز باشی. ولی بدبختی ما می دونی چیه عزیزان؟ که من خودم هم تجربه کنم. بدبختی ما اینه که انقدر متمرکز کسانی میشیم که در اوجن دارن پرواز میکنن که مشکل بتونیم به راه رفتن ادامه بدیم. من خودم در زمانهای ضعف که خیلی موارد رو تجربه کردم، میرفتم
یه موقع سراغ پاستور میگفتم چرا این خادمینی که واعظینی که خیلی راحت بدون دق و سق همجور خادم میدن بیرون، شاگرد میدن بیرون در اوج مکاشفات زندگی های عالی، ولی ما برعکس هی باید دق و سق، سالها طول بکشه دو نفر بیرون بیاد آیا بماند آیا نماند. خیلی راحت و کول میگفت آلس ویرت گود، ولی به جاش نسرین من و تو رو خدا داره رو کار میکنه، من و تو رو داره خدا تبدیل میکنه. میخوام به تو بگم به راه رفتن ادامه بده، نیست؟ این راه رفتن توست که از تو یک غلبه کننده، یک قهرمان میسازه. این راه رفتن توست که تو رو از هر هم هویت شدگی آزاد میکنه. وقتی در این راه رفتن و خرامیدن با خدا هستی و خودتو به محبت خدا تسلیم میکنی و مثل ایوب میگی اگرچه مرا بکشد برایش انتظار میکشم. عزیزان کم کم از جنس خدا میشی در این راه رفتنهای با صبر و تسلیمی که خدا اون نیکویی خودشو در تو به کمال میرسونه و ما رو مثل آینه شفاف میکنه که نور خدا از ما باز بتابه. در این راه رفتن هاست که اون نقاب های فراوون ذهنی فرو میریزه، رخت های انسان کهنه فرو میریزه و میبینی تو رخت نو، رخت نور رو داری تنت میکنی. آمین. در این راه رفتن ها و پا پس نکشیدن هاست که ظرفیت میابی از اون خامی، از اون خفتگی، خواب قفلت تا به بیداری و بلوغ اوج بگیری مثل عقاب. آمین. اون ذهنهای پراکنده و پرگو تبدیل میشه به این که ما بود حضور پیدا کنیم، واقعا بتونیم حضور داشته باشیم، بتونیم با خدا در اون هستی عظیم مراوده داشته باشیم. صبر و انتظار یعنی مداومت هر روزه در تسلیم برای آنچه که خدا در زندگی تو میاره، هر آنچه که خدا در زندگی تو میاره پذیرا باشی، فضای درون تو باز بذاری. پس ای خواهران و برادرانم، یعقوب در رساله خود باب 5 آیه 7 و 8 میگوید تا هنگام آمدن خداوند صبر کنید. اینک دهقان انتظار میکشه برای محصول گرانبهای زمین و برایش صبر میکنه تا باران اولین و باران آخرین بیاید. شما نیز صبر نمایید، دلهای خود رو قوی بسازید، زیرا که آمدن خداوند نزدیکه. باور میکنین عزیزان روزی کابوس شب در این دنیای سقوط کرده به پایان میرسه؟ صبح رستگاری تأخیر نمیکنه عزیزان، طلوع میکنه، آینده پر جلال داره میرسه و روز خدا از من و تو که ضعیفترین بودیم، در آخر صف بودیم، در یک فرایندی نه چندم طولانی از من و تو یک موجودات فناناپذیر درخشنده و تابناک میسازه. این کار خداست، این هدف خداست، چون من و تو بخشی از اون هدیه شگفت‌انگیزی هستیم که اون شاهزاده زیبای کائنات یعنی عیسی مسیح خداوند قراره به پدر تقدیم کنه. من وقتی کولوسیان رو میخونم میگم من و تو در خدا هستیم که به عیسی به خدا تقدیم میشیم، ولی ما را صبر لازم است تا این وعده های عالی رو دریابیم. آمین. یه چند لحظه چشمای خودمون رو ببندیم و پایان دعا کنیم. عزیزان روح القدس با تمام قلب و جان و وجودم سر تعظیم به حضور تو فرود میارم، تو رو ستایش میکنم، تو رو میپرستم و از تو میخوام خداوند ای روح القدس که تو کار عظیمت، هدف قایی و اصلی تو اینه که عیسی مسیح خداوند رو در ما متجلی کنی،
از عیسی مسیح خداوند در ما بیفزایی، در این تجربیات، در این صبرهای طولانی، انتظارات از من ذهنی کاذب کم بشه و از عیسی در ما افزوده بشه. ای خداوند دعا میکنم ای روح قدوس الهی که بر تک تک ما قرار بگیری، تا امروز ما انتخاب کنیم که داوطلبانه خودمون انتخاب کنیم که در ردیف صابران باشیم، در ردیف غلبه کنندگان باشیم، به تو اعلام کنیم که میخوایم منتظر تو باشیم و ایمان داشته باشیم کسی که منتظر اوست هرگز و هرگز شرمسار نخواهد شد، چون در نام عیسی مسیح خداوند دعا کردیم و بدن مقدس مسیح بگه آمین.